جان الو یوسف بیای نامه بابا کار کن ده صبر کن بگوشتم باشه باینا Şöyle. بشی باشه چی؟ Mariz. بنده با Ne? Mariz ana baba. بریز بشی وینا Baba valla. Nakın. صاف بشی بریز صاف خدامو بریز بریز تو سایی خدامو بنده Tu ci vuoi brava cogere, ma sto brava cogere. تو الان رو من 5 بتنه اوی بینه چی خواهی زندگی خواهی گاهی خواهی من الان خون چمه رو ایره دردی کنه پیل نوی بو باید مته دویدو نیتری تو تا راست کنی رفتی هر شردی او بادیبال اووردی پیل مردم اصلا نویه یه پره ماشی و سبا بفروشی بیشه دار قرضه پرهزای کار کسی خواهی آمویلت ای دو منزیرن شیلانه کمسا دردن با اصلی هزینه شکمش من نرفتم شکار نکردم گفتم فامیلیم سیچه میرن هزینه بیمارستان به آخه یه بچه قوره پرچی آریده بچه قوره پیل بچه قوره بردن خردن آمویلش خب ول کردن رفتنه نورنه چه بنش خب بقصه رفتن کوه نیدنش نه اون آقا الان چند نفره یه نفر آخر تنها والا با خدا من نارم اگر براشت من بخمی دامش بعد به جایی که بیان معذرت خواهی کنن یه احترام ما ببینن چون ما شکایت نکردیم ناراحتی نگفتیم هیچ نگفتیم بعدم چیکن اگر ایشان نامه به ما برین چیه موقعی شکایت شیدا نکنیم شیدا الان بچه بعد صبح چو بوه یه وقتی یه مشکل برای خره ستوی ما نامه بریم ستوی ما رضایت بریم این ما شکایت نکردیم هیچ وقت هم شکایت نکنیم ولی ما گفتیم چنه یه احترام باید بریم بریم بیمارستان با تو صحبت کنیم اصلا اینکه چه دارن زنگ زنن آقا ایشا بین خط بهزت یه نامه بنویسین بین ما معذری کنین امضا کنین دستوراتش بیاری ما لنسه ایما با نامونو بسنیم ایما با صحبت کنیم شما باید نامه یه سنری بینه ایما سی شیدا بعد اونو دوباره به ایما نامه خوان این هیزا شانس نا الان خدا نابوره الان با هر سه روزه با شیدان با دو رای بیارم اصلا مفیلی را موقع چه دوه می با دو اصلا فیل میجرم هر سه روزه باری بریمش بیارمش شو باید یه حواسم وش بود تا من وخوره نیره توجرش درد داره بعدم اونو نیاییم چه بگم اصلا یه سری بزنن دیوره چطوره خوب بی خوب نه بی هزینه بیمارستان پرداخت شدی نچدی بعد تماس جان الو یوسف یه نامه معذری بنویس برای ما چه موقع تو شکایت نکنی دست در نکنه دوی من از این آوارم کردین اومم این در بیاونه آه نارم بعد نامه این رو بمیشا برای
باید سیچه گناه دور مستقیم دارم خون من خراب دیگر از صبح تجابی ما مردمی دوری بود بچه استرش میبردم این ما تا یه ثانی دی بریم اشتای دوندر بالا آشی بومن اصلا ستوره خب چه باید میجای دار ما پیل نامده دادرش که هزینه بیمارستان اصفهان چه باش خیلی هزینه‌شی بوده شیراز باش همینطور برای ترور برای تا اید ماتا زای کار کن برای زای کار جری کاردوی برام سیتی تی یالا زرفی آتی کن ده الان یوم سامته و الان بهتر ده زلمونی بده همه تیمو چه هستم نه من شکایت رو باب نیستم من شکایت آقایون چورو بیدم اصلا ما تو معیل بیدیم که بچه مزن است با اسلحه ایمایی نبین از کوه مشخصه که بچه ما عمدی زیر نو بیه چی تش بید هر روانی رو بیدیم اصلا بس سفر چه دام ده اصلا با مکن الان مثلا ماشین جیه صبح چه پدسلا ماشین منه با خونیم و پاچین چطور من آزارش کنم ماشین اگه مثلا ماشین بیا خب برای هزینه بیمارستان بریم ما شکار نچردیم برای هزینه بیمارستان مثلا ما میبرم بریم وقتی شنیده من یه خام رفتم هزینه بیمارستان از قرض شدم یا ماشین رو فروختم یا هر کاری کردم دامه شکایتی کردم به جد اوسیت ناراحت نبود من ناراحت همین برای ازار قرض که یا ماشین بفروش برسنه تا بیا برش کاسونه 50 میلیون چه این 50 تومن برسی هزینه سند بعد چه میشه صبح شکار شیران کردم بالای 2 میلیارد هزینه یاره برش کاسونه دیگه بالای 2 میلیارده شکمش از این پای تا دومن رویش از قرض شدنه سرش تا ببین چیز داره دیگه ما این 5 ماه که دوام اینطوری رو بی خب اصلا هیچ صحبتی نکردم نه شکایت کردم نه حرف زدم خوشو رفتن همه جا پخش شده چی یوسف میاره زاده من یه شکایت کردم چرا زالم من شکایت نکردم چرا زال نامه بنویسم به متو من چه سنه به متو تو با سنه بی من سنه بیم برای زای تا ولی اگه شکایت کردم خداش راده اگر یوسف شکایت چه اگر چی کل دنیا هم بیاد تیمون مرا زال نیا اصلا چون من با خوبی گفتم درستش کنین نه شکایت کردم نه حرف چیزی نه جای بازیگو کردم گفتم برای خوشو هم قبول داره بین خوشو زنگ زنم ما گاه آقا از این بیمارستان ما رو پرداختی کنین ولی در صورتی که یوسف تو شکایت نکنین من گفتم چشم من شکایت نکنم من بچه ما با بچه خطور فرق نکنه یه خواست بچه ایشا بزنه بچه مزنه است شاید میلاد یه اتفاق اصلش بیدن حالا که دوباره دارن بی احترامی کنن هر حرفی که بخوام بزنن این زنن خواهیز مشکل نهاره من برم شکایت میکنم تا این چیز داره بکنم تا دیگه بیاره بالا 2 میلیارد شوسه بفهمه 50 میلیون کوه 2 میلیاردش کوه برای زای حسین کار میلیون کن رضایتی دام برای زای کار کن یاسم ماشین تا بفروش برسنه رو بیا میره اصلا کار رنگ یه ماده ما آسان کاری کنم تا وقتی خیلی میخواستی کانتی خیلی 5 تا بچه داره تو دوستی میره از رو؟ زیرو نظرم تو ایام سال که مته بوده من یه خده اومره من یه خده خوار مسلمه این خمونه بعدش هم داریم نه میرم ولی میترسم برم بعد دولت پایستم بیاتون خراب کنم خوصی چی کنیم ها؟ و یه رنگ بده شوره خیاش رم دولت رم دار دولت کار نه هر داگی بینید دم پس خراب بکنه هرچی که ما بگو باز زمین مال خمونه ما هونه و خمون نداریم باور میکنن مردم مثل بقیه ما هونه داریم تا چی اون دولت مردم بهترین ساختمون دارن بهترین درآمد دارن بهترین ماشین دارن بهترین زندگی دارن نشون اصلا به فیلم نیدن اصلا من ویدیویت نه هونشون نشون میدن نه ماشین رو نشون میدن نه کسب کارشون نشون میدن فقط یه هم باید که وانتی باید که کلبه می بیابون ایما هیز نهاریم نقش زنن یشیگم زینه امار
یشیگو دزنی کردم یشیگو نام را و کنومه این همش دروغن والا با خدا همش دروغن چی گمو بیستن اگر یک کسی من این منطقه گمو بوه یک کسی من این منطقه بمیره یک کسی من این منطقه دزنی کنه کلی منطقه اصلا همه باطلای زمی بون پیجوری بون چه اتفاقی بسته اصلا بیننده خوش نمام بعضی بیننده فکر کنم اصلا بالاشون تاب داد توش میفهمن واقعا دبای من کامنت نیستن اوی گناه داره دلم براش میسوزه آقا میشه یا شما کارت بدیم ما پول بسا شما بریزیم دارن گشنجی چیزی نمیخواین اینا دارن فیلم بازی میکنن مشخص کامل بیننده اصلا خوب فکر کنی و خود متوجه بود که چه خبره حالا گذشت ما کار نمیم کسی میخواد فیلم بازی کنه کسی خواه مثلا نقش بزنه بخاطر بازی ده ما کنارم الان درآمدش واقعا خیلی کمه حتی خرج زن بچه هم نیده باید شده مجبورم الان برم کارجاری و همین کنار انجام دست خودتون فیلم بردار کارتش هم او پیلیج وارزی که انداش خودتون میرم پی کارجاریم تا بینه چی بیام واده ما برن سر کار کنم بعد بیام اگه هنه نخراب نچیدن من درستش بگم چه مینا ما برن کارجاری؟ مرا؟ کوی اولی؟ چیلا هم برن کارجاری؟ چیلا برن کارجاری؟ ها؟ چیلا؟ برن کارجاری؟ ها؟ برن سی چیلا ناراحتی خیلی واقعا ناراحتی مینا ما برن مرا؟ برم مروه میخواد بیایی چه بخیری خواد چیلا؟ برن اسفان برن کارجاری؟ ایچی نگه که برن ها؟ برن؟ ها؟ یه تا با خون برمید؟ یه برین؟ یه؟ چیلا هم با خون برم چیلا یه برین؟ یه برین؟ چی نگه؟ بکش مینا بابا بلنده بود باسم نه شیلا دردم ولی برای یه زاد کار کنه یه چسته بکنه زندگی کنه سی تو سنه مروه تو راست کنه برای لباسش از زن که بیابش مینا ایسا برای لباسش از زن که بیابش یا ما کار سه مینا بابا برای زن اون بیا کار کنه لباسی بیارسی تو یه وسیله چی بسونه بیارسی تو سنه مروه تا تو مونه راست کنه درو لباس مدرسه خیلی پیل مدرسه خواهی بابا چاروده بابر مدرسه بابر لباسی تو بخرام برای چی دفتر بساط میونی خین بابر کار کن برای زن کار کنه سی میناشی تو اونچه دیره شیداری که بابا برای بابا میدادی که کار مرد کنی بابا نیو بو همشه مال بی برای زن کار کنه بای بچه استوا ایش نیده و ایش نیده ما یای تو مویر به دست بار راست نچرده ای یا دوست درو دخوام مدرسه سنن اوری جیره به کار مرتبی اومه رفت شخص شیدار که مرا میداد که تمام شخصی به پا برای نرفت یارن خمه کشون یارم ریگو همین نوبتنه منه همه واسون تاشه میشه واسون سگتو میداد و کنم تاملیت دیگوهی برای آمرا بچه ناراحتن تو تامین واسه ناراحت نه پا بچن لباسی خواه خرزی خواهی زندگی خواهی توی خواهی گیری همین درودش چی جرم زری دار دروده برفارون باری یا سی برن مدرسه بسیار کپیتش الان سی بسوسین و یا پای بایی میناوی کار هی بچه زنزین کارم داره حالا التماسی کنیم بیو هر بخواه کار کنست کار است لباس بایی خرام و مجبوری ویسان پای کنم برمینی گنگنا دار هیچ کنه نار زفتشو کنم ای بیاونه واسه تایید یه راستن تیم همه هیچیم نیست جویلت بود پیل دارم پیل بیان تاوا داده بری کنم رانته شو رانته دویندو روز ایاد داده بله پنی برنو؟ بله
واسطه من از نیره کاجری نه درامت سی کاجه ما ری تامش آخه سکنی درامت سی دوری اوه. تو واسه سیده تکنی یه سال ما و بیا لالای ما خیلی ببین یوسف اون رو نصابی که صبح 5 ساعت کنه تا من پید یاسش یانی خده ما همین پیل یوتیوب چمه بازی نورین درآمدش چمه سکنی خنا بکشی برای ازای کاجری کن سی بسیار 5 تا بسیار پیش آمه لباسی خان چه خان سید پادی نکن نه اینو همه بینو چپشی لباسی لباسی میلاد بخواه هفته از لباس بسی میلاد من خواهد بالی با خدا غریب داره برو سنه حسرت هم بدن رو قیسی نگاه تاثیر راست قیسی کنه ویا پاپره خدا سریع کلا کن برن کنای وقت آیا نری بخا یا بیا ایران خمه کشم یا خلا را به سریع کوتاه کن برن برن شونه و قیسی بزن نه بابا اوی بزن بزن شونه و قیسی بابا در کاری کنم لباس هم ایسی سنو ها ناراحت مبو این ناراحت بودی دنیا خامد تا برن کار کنم لباس من خیلی چی فرسن اسی چه ها بس سالچه بهتری میدی جوی سیچه مجوری یه چاری با بهش راستش کوتاه کنم من تیم مریضی بود من واسه نونم کوتاه کنم دستم میداد دونم بیار شاید وقتی سشتا بیاره میره را برو میپاسه بدون چی بری؟ خوشی ببیر خوشی بشی بیا دوستم داد بیا لباس هم زن کن برا لباس هم زن کن ماشین ستم بخواه بعد اخیستش کن سب کن او اون ادامه نیاد لباس را زنچیر دوره داره پیرم میداد یه ماره کارو به دلزیف ما پایینه که میجوده این مله سعی بلند و بینه میرش با کد بیارینده یه ماره تارو ریم دلزیف دوی تیلو برای داره این برای این تامه یا سوسا میره تی دوی مینو سرده ریم موجودی موجودی رو بوشا بیاره نه سکنی ده وقت مجبور چی کار انجام بدی بیا تمام سایشو خود کنیم تو برای از کار کنی بana این میره بلند ماما کو با استارتش کنی خواهد دو رفته نابی بیده چی لگه ششه چی لگه ششه لگه میتونی کنم میدم بیا تمام سایشو خود کنیم مکو بلش که پا تمام سایشو خود بلش که بلش که نو بلش که چی لگه بیش بش دستش صدش تابه بیتا سنگ چی لگه کن بده بکن مینا راست کن مینا خیرم پاش مینا خیرم براو اخوه حالا شروع چامره وای خب بده مزندی صاف است مثل تپلومی موسای حوصله ندارم مسلمان نداری کومای سوپته گوچه
بعد نيجي شجي لازم نيدان هذا دامو دوينا هذا سهاكو بران نه سه بلندر الان آمو بودی سلام کو صاحب باشه بده صاحب کو ولی دایسان درد نمیری کومل می ولش کو باشه بده برو بکن سر برو الان آمو بودی بیا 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 ستبجو کومل می بیا ستبجو ها؟ ستبجو نه بگی کوتاه شناسی چیه ستبجو برو بولا بکنش بش ماچان بلاش عملش برن بولا ایز بغیر سکن بولا بگوشتم بولا تا عملش برن کو بولاش عملش برن بشو شامپون میخواد بولا صدا خالی کن بغیر سکن بغلت سچی لای سچی زنجیره با مینا گام زنجیره مینا بیو لباسه من ماشون لباسه من کتا سچی لا بیا من برای کارجایی من خیلی سکن من کوچه خیلی زنده کن یعنی من این نه اصلات من یکی شنوف یا میکشم قابلی که وراسی مو بیدار خلاص کن آمو انا خوبه انا بجيب شوف لا بقى خلاص يا رجل سنين هذا يا كوشتي سلام يابا بلاش کن مینا بیا بسته تاشو چی داره يا شباب يا إذا يوصي تايسا نرى عنده سوا ده برای بیاش اوسو يوصي تايسا برای کنه آخه خدا خب که مشکو مبرن کارجایی یه چیز زنگ بگی یوسف ها یا شما کار به تا یه چپی داسید برگرد برو رو خونه زندگی ای خدا خود شلا ما هذا نجدات
حقیقت از بزرگی بجل بگم برم بجل بزرگی بعد رفتم نظر بونه ليش كذا نجي؟ لباس من ماشی وين بردم انا زعب بردم تشيده بلاش كده انا بينا لباس من ماشی مینا مکین خوشحالی که با تو خبره؟ ما خوشحالی آبی راسته جیره سیسه خوشحالی شونه باش شونه خوشونه هنه اینجا بیا من دلیم آخری بساط نامیه بدأ يوصيك يا نريد أن أذهب ريدي ما بينها بس برای کارت هم بسید خطی با بهم با بهم هر وسیله اساس چی خواستن و همسان صحبت میکنم که با ماشین که بیاره الان دارم پیشم از بیرون بعدش فقط میلاد شیلا من به تو گمچه بی‌تربیتی نکنیم خب ميلاتنا خلاص زنم بی‌تربیتی نکنیم هي ما صار مسكين شما من چهار رو باشه کاجوری کنم مینا لا واقعا والا نه مجبور نبرن کاجوری یعنی شرایط مینا. سخت بی واقعا باید برن مینا. کاجوری یعنی به مینا یا هدیت نه تا من ما یه سری همسایه دارن خواهفزی هاش کنم و شیگم به هر کی خواست ماشی داره به شیگم کارت دیش بسیار شیلا با من تمام تا همسایه بیام سلام وكيف تسوي يا بينا؟ با ما کی همسایه Kamera bilar. خب والا زینه جوی مداد و کارگری ایسی والا نه بس سرای اون بابا یعنی حتما بابر کارگیری سکین بیکن به چار و بالی والا شان نارانه بود تازه اون یختی بود مگه شما را خدا زینه جوی میره کارگری نه اتفاقا نه دش آجا ببرش ایگو یه سنه بیمارستو گیر بخو ایره هم اوجه 5 تا بته لباسی خان سی خایه تو موی راسته چرده برای ازاد کار کن این سالی 12 ماه بیا مالی راستی کمبینی تو من که رفتم شکیلا ناراضی حالا تو برای خونده کار تو برای سردی کار تو
برای کار تو یختی بینی بخوام سعیده میرن کار کنم پیرت ایالی ما آره بیا آگاه خیلی ما خمونی برا اما همه ایالتی خمونی تریچین یه هم باش هرچی کار چی داشتن با ماشین کارش انجام میدید وسیله چی باشه هرچی خاصی تمام بخوام برم همه بوش بخوام برم انگلیزی هرچی بوش بالاخره از بابایی چه کنم بایی؟ بسیار فقط نالات بیاشم مردمه اصلا نشویات چیز نالات چه چی دا؟ یه برای؟ غیر یاسی تایرسان یا سال تاخیر بیا واسه برای دست در نکن نه اما سر رای هم با برم ماشان نبوری؟ با ماشینه باینا سلام چی رای باشه چه شب چه شب بیا چه جا بغل بیا آی من هدیار پیش بیا بسیم بیارو کارجری بیا خواهد کرد چیو؟ بار کنم چه عروسه تا با هم بوسم؟ تا با هم بوسم؟ بعد بیتم خدا حافظ نخیر بیای نخیر بیای ها؟ بابا میو دردم میو اینا ناوا نبود تا همه چیزی برام ها؟ یعنی همه چیزی برام همه چیزی برام میداد بابا میگه ببینه فیلم کرده که حواس جمع خب من تا رو با کارجایی که اون اساس چیز آسانی داشتم Neresi? Nerede? Bio. Ne yapar diyor? نه بیا بغل اون باته درد دارم بابا چی دادی؟ نه بابا یا تا برا از کارت میاد بیا هره که نه بابا خبره که تو خبره جای کار کنه داری جای بمون
بابا برا يو داري لاندرو كبرى دور معك ماكو بابا يا جو سامن صبر بلا بابا يا يا تعرف يا تبرد الفاكهة بيو درد دامه یا درد رضا تا خاطر سی تو درد امیا بیار سی بگاش بسمسی مجی ها مجی درد دامه بگو دوارم مجی درد مسترم نه دردی دوارم بیا شچینا سده نبرای خوب برای ازار خوب را دایی تا بگه تامل باسته بشون دردم خراب سده درد دارم یوسف یا مینا داد مینا نه او بیار بس یکی تاموش خجه بس میشوله بذار باشو ماجی ما میلا دار کشه بقیه میلا شیلا نه بسته شبه دارید بریم مجازده بیو بقل جو هشته دینا جنجلته برای دو وای مینا دینا داشت چی شد؟ برای داری دارم تام بسته مینا داری برو تامونه دارم خرجی ادام سر زیادی تازه است دشو خرجی ادام سر برا مینا برا دایتا با چی لباس برا اوبرش تاب برا بکشون چیزی جدیده مینا مینا سر بیابی اونی تازه لباس اول شما لباس تو نه برا باش الان دوباره لباس شباز کپرازی اصلا از لباس کوخیو یه نیاسی نمیشوده
دیوان نشو چی داره جاجی نکن دای مافری اومد مافری برسه سلام خوبی؟ سلامتی تو خواه بیسته تو که بیرم بی یوسف هم بس یوسف رکاجی بالا بخواه بریکابی یه آدم خواستم را مدرسه و ای تو ان راست نشده و سنه ماشین منجید کن بره ازای کار که تنی تا اینو اونوری آدم اینی خواسته به درود خوابه لباس مدرسه شونه برسونی یه خواسته بسی شیره دایزون خدا موافق تو بودا ایرانی اختر زاکی رو تا با تو برای کارجری کرسی تو درود ریته مدرسه دیمدی در تو دوا تو توره راسته چرده خرد مردم رو ناتون چند خرد چی و خرد تو دروده همو قضایی پیشونه خواندن کما ایره چی دو در تو دا آفرین بنیامی اکره یا گفتنده نخواست رو باشونش کنی آنده او کسینه که ما بده مبادله اول دیدن یه شب پیجه خیلیش می همون هیچ کب ندستش اشکنه بیو بیه را بالا دستی نیکی هب چفسو نه دار سیزه نه انو حد با می مخواد ما نه سوسی خدا سایچه سایکه چردی خوب
بقى love you. شو شعبتنا شو شعبتنا شو عيوسفة بابنا كوني. شاشة بابنا يوسفة بابورة ها بابورة را يا تعالي نه بده تا ساعتی نبیار فشار داری نی نه دیوار نه دیوار Hadi gel tamam. Sen seviyor mu Ali? Nerede tam? شكلها صدق تيجي يمكن أسبس إن طالع في من الخير. شيلا. شيلا رفيقها. براتي ميلاد. رانا بيوش شيلا أنا بوا. براتي. رانا بتينا نه تام این اسکن داری تیلجو باران ها مایه ها هست چیدا باشی ما میری چون معتمو خیلی خوشحال می‌شود درسی میخی آج زات گیم برسی کاری چی البته در آن و همسا خشبه مینا در بچه بخوادی آن تا همسا چه بوده ایروانی دویه شونی رس چی یا مینا بیدن اون بچه ایروانی ایران بوی چی گنده باران باران